سلام علیکم، حال شما چطورین بچه ها؟ خوبین؟ خب بچه ها الان ساعت 9:30 صبح و من یه ربع دیگه باید آماده باشم، چون میخوام بریم با بچه ها یه نمایشنامه داریم تو مدرسه. باید برای زنگ هنرمون اونو آماده کنیم و بلدش بشیم، وگرنه نمره هنرمون 0 میشه. ما یه پارک رو انتخاب کردیم که بریم، ولی الان داره بارون میاد مثل چی و خب اگر ما به اونجا بشینیم 100% خیس میشیم. نمیدونیم باید چیکار کنیم، چون آلاچیق هم نداره متاسفانه. الان دوستام همش دارن زنگ میزنن میگن که خب بریم یه جای دیگه و خب دوستم که قراره من باش برم جوابمو نمیده. الان فقط مهمه که من آماده بشم. اینجا گذاشتم وسایلمو، اینجاست، فقط ضد آفتابمو زدم، چیز دیگه هیچی نزدم. الان باید تون آماده بشم که بریم. اینو نگفتم که من تازه از همون در اومدم، مثل همین موهام هنوز مثل شیر نشده، یکم پف نداره هنوز، ولی میتونم که الان برم بیرون 100% کلم یخ میکنه، چون واقعا هوا سرده، داره بارون میاد، ولی یخ بزنم. بالاخره آرایشم تموم شد، یعنی آماده شدم. الان فقط نمیدونم چی تنم کنم. این لباس که میخواستم تنم کنم کثیف شده، انداختم بشوره، الان هم نشسته، کثیفه. نمیدونم رابرت، نمیدونم. الان دیگه برم کم کم لباسم بپوشم، آماده بشیم، به دوستان زنگ بزنم پارک اوکی کنیم که پاشیم بریم. اینجا تازه رسیده بودیم به پارک و من تا حالا این پارک نیومده بودم و برای اینکه بخوایم آلاچیق رو پیدا کنیم تقریبا یه دور کامل پارک رو زدیم. خیلی خوب. خیلی کردی؟ آره. بابا خیلی خوب. باشه میشه ممکنه بابای منم اینجا باشه؟ میدونستید اینو؟ یعنی چی؟ یعنی این که اصلا ممکنه بیاد مواجهمون باشه ولی قطعا هیچ کاری نمیکنه. اونقدر مشکل نشده بابا. کار خوبی میکنه. اسکول چرا؟ باباش. سلام بچه‌ها. خرابوده صدا سیما. اینجا اصلا بارون نمیاد. هوا بهش. من عینکمو نگفتم بچه‌ها. اصلا سرد نیست. هر کی گفت سرد ضد ماه. بعد بکشیمش. حتی من عینکمو نگفتم بچه، تازه خریدمش. میافتم یاد کومان افتادم، رفته بودن کمپ. آره. بچه باز نمیشه. بچه‌ها باز نمیشه. بچه یه ساعت اول. بازی روحو ببینیم. بچه یه ساعت اولین یه ساعتی که انجام میدیم چیه؟ بچه یه چیز بگم. بچه میشه یه چیز تعریف کنم؟ بچه یه ساعت اول نمایش هر کم من رد میشه گوشیمو میبینه پشماش میریزه. بچه چیزه خیلی داری چیزی کن. بچه یه ساعت اولو میذاری پای نمایش. صدا سیما. نظرتون درباره زندگی پس از زندگی چیه؟ راستیت 7 تا بعد داره. من اینو بگم زندگی کلا 7 تا بعد داره. ما الان بعد اولیم، بعد میریم بعد بعدی و بعد هفتم که هیچ کسی تا حالا بهش نرسیده بعد خداست. اگه به اون بعد رسیدی بدون خیلی آدم خفنی هستی. خبرگزاری صدا و سیما تقدیم میکنن. تو ای بال و پر من، رفیق سفر من. مرسی دستو در نکن، لطف کردین که از من بگیری تو اشکال بیرن اما بده بالا پکا رو بشمار 1 2 3 4. چرا همین ازش تیم بگیرم اومدی پایین؟ چرا این کارو من کردی؟ داداش چجوری یه روز میگذریم بدون هم دیگه؟ پس بذار بچه یه ویو رو بهتون نشون بدم. ویو ابدی. یه تیکه
کس فقط که عمویو در یک سال اتمنی جایی باید تند کنم نمیدونم اصلا چی کار میکنم با زندگی. اول از همه این که من رفتم خوراکی خریدم، یه آقایی اونجا بود، بعد اون خیلی گناه داشت، کفشش رو در آورده بود و سردش هم بود. بنده خدا آره کفشش در آورده بود سردش شده بود. بعد این که بعد آره خریدم و اینا، می‌خواستم این لواشک بخرم 60000 تومان بود. چه بودم بابا چقدر می‌خوای بکشی روش؟ بعد دیگه جونم بگه یه آقای اونجا بودش. آریا خوشی بود. آریا آره ولی مثلا نیم ساعته ویدیو رو نمیذارن. بیاید بریم توش. تو خوبه بیا سنا بیا از این زاویه از همون بگیریم. گوشیم کو چقدر زاویه سنجی سخته. بیا پس بیا بچه خیلی حال میده. من خوشحالم. ساعتم من خوشحالم. مثلا اینجا کجاست؟ بچه ببینید منم هستم. تو برو ببین منم. برو ببین. باز کنم من زب کن. هستم. هستی ولی قشنگ اینه کومات شدی. خیلی آدم عجیبی هستی بچه. من دارم میخوام این دوتا دارم کار انجام میدن. یکم برو مثلا بچه نگید به من بچسبی. لیمونید لیمونید بچه لمونید برای انیر میشه رو پنیر بزنیم. چه ایده‌های مزخرفی دارم میدم. یه ترون بچه یه اینقدر نصف پنیر واسه من نگه باشه. من پنیر مردم ساعت 10 صبح میان ورزش میکنم ما. من تازه اخواب بنده سایناش معلومه دیانا اینقدر ببین چقدر معلومه هردم. این چیه داره پخش میشه الان؟ بقیه فرس رو هست بیا برای من یه کاری بکنم نمیتونم ببین من چقدر میافتم دیگه ایشالا که میافتم. بیا اینم ما چای نخوردیم. چقدر میافتم عالی. بچه چای پشت صحنه ها چی کار میکنیم الان؟ بچه بقیهش داخل اینه. خب آقا یه دقیقه صبر کنین. من نمیدونم معلوم هستم ولی خب این زها در نقش دارم حرف رعنای میزنم. پیر شده است. ببخشید رعنا اینم دیاناست خواهر بزرگ. ساینا دارم رعنا آخرم باید بنویسی چون که ما تنها میشیم. الان من رعنا میشم. الان دیانایی که بزرگ شده میشم. آره آفرین. هیچ شباهتی نداریم ولی حله. موهاش فر میشه یا و یه کاری کن بابلیس بکش بیا. من بابلیس راست میگه. تو یه تا صاف کن بیا. تو صاف نه کن. تو صاف نکن. داشتم حرف میخوام بزنم. نیلوه داخل نمایشنامه. نیلو. خب آقا ببین نمایشنامه‌مون خب راجع به یه خانواده فقیره که دارم حرف میزنم. راجع به یه خانواده فقیره که دارن با فقر دست و پنجه نرم میکنن. نقشامون مادر میمیره آخر سر. مادر یگانه است که بنده خدا نیومده، نمیتونست سارینا خواهر کوچیک است، نیلو، دیانا خواهر بزرگ است، رعنا، من خواهر بزرگتریم که پیر شده و راویم. این نقش منه ولی پیر شده. سالیا ایده رو داری یا نداری عزیز؟ خب بچه این خود نمایشنامه است که نقشه مهمترمون داخلشه گفتگو میکنیم.
الان میخوایم بریم ویدیو ببینیم. یه فعلا ویدیو نمیگیرم. خیلی درد داره میده. حالا که آخری خیلی غلط. خیلی خطرناکه. احساس این تلاش رو اینجوری بکنیم. خیلی قرش کردی ها. تلاش کنم یعنی من صورته. چرا تو دوربین انقدر زرد همه چی؟ چقدر بخوام نور بله خوبه برو. نورشو کم کنم. یا مسی صدا تا 5 تا خیابون اونورتر رفت. خیابون نیست. سارینا دستت. من میگم چون منم احساس خطری دارم که خدا میگه نکن از این کارا، برو مثل آدم مغازه باز کن. ببین چی مشکل زها، این که مغازه همینجاست و ما نمیریم. چقدر گشادیم. چی گادیش میرم چی نمیشه ندارم گادیش. بابا بیا باز کنم من بگیر ازم. داره خور میشه داره میشه زها یکم دیگه تلاش آها جوان داره میشه. من میشه من فشارش میدم والا که دقیقه شه آها فهمیدم چیکار کنیم. دوتایی میکنی؟ یک. بچه اینو بدیم بچه بلنشین 2 نفر مثلا من آریسو بلد نیستم بلنشو با من بیا همینجا چیز کنیم. بابا بلدی دیگه بلد بودن نمیخواد همینجوری مستقیم میری همون مستقیم برو کجا میره خودش بچه تو این یکی هم خیلی مشکل رو دقت کنم. اینو یاد بگیریم چه شاد چی بگیره؟ دیگه نمیکشم. این قشنگه اون دوباره در تغییر حالت میده نگاه کن. خیلی قشنگه خوب. بچه مصدوم بدیم. مصدوم شدم. مصدوم. از اول بس بگم ببین ما اینجا دراز کشیده بودیم. من رفته بودم رو پاهای این خوابیده بودم و داشتیم از ویدیو نیما لذت می‌بردیم، پفک می‌خوردیم، نوشیدنی می‌خوردیم و اینا. بعد یهو دیدیم حاجی یه گله ریختن اینجا. گفتیم یهو ابوالفضل اینا چی ان؟ من فکر کنم پسره بچه‌ها اینا گفتم اون چاقو رو بده من، اون دست بیلو بده من. رفتم بیرون یه خانواده‌ان اومدن بعد گفتن ما فکر کردیم شما زن و شوهر بچه‌اید، فکر کردیم بچه از من زنم این در پدر گرامی. آره بعد این کفش آلستار من قرمز رو دیده فکر کرده که من ننیا هم، اون رو دیده فکر بچه هست. به نظرم آلستار از بچه چرا جا به جا دیده؟ نه بابا آلستار گلیه. آره این که اینا کفشای بچه دیده. آقا میدونی چرا؟ چون این رفته چگونه؟ آها راستی که من چون وقتی کوچیک آره داشتم میگفتم. بعد اینو باز کردم و که برم با این بکنم تو پیلش. خب بعدم یه خانوادن. آره اومدن این شکلی شدن. بعد دیدم که خانوادن. آره بعد گفتش که اون بچه رو نگذاره. بچه همون چی گفت؟ بهم گفت بچه موها شبیه سیم تلفن ثابته. هم می‌خواستیم اینو بهتون بگیم. همینجا خوبه. مگه می‌خواستن اینجا اتراق کنن؟ آره فکر کردم همینجا خوبه. داداش چیزی همینجا خوبه. یعنی چی؟ داداش چیزی می‌زنی. بچه یه ذره قدم ما وصیت کنم بچه‌ها رو. بچه‌ها الان این مامانمه. دیانا بابامه. من بچه‌شونم. دخترم بیا بغل یه پرونده جنایی بوده خب که یه دختره بوده کره یا ژاپنی بوده. بعد این داشته تو خیابون راه میرسه چند تا پسر میگیرنش میبرنش داخل یه خونه نزدیک 40 روز اذیتش میکنن. خب دیگرشون نده حالا. خب بعد ببین آزار جنسیش میدادن. خب فکر کن خانواده اون پسره میدونستن که یه دونه دختر آوردن ولی به پلیس چی نمیگفتن. ببین برای اینکه دختر آزار بدن اینو میبرن تو چونه دختره. بابا ببخشید. بعد آخه نمیدونی مشکل بابا شرمنده. ببین من نمیگم خیلی آزار جنسی میدادنش. بعد مشخص شده 7 دختر دیگه داخل اون خونه بودن که مرده بودن همش. اون دختره مرد اونم مرد. بریم ویدیوی مرجینو ببینید. من اول که گفت بوت شبیه مثلا هیچی معلوم نیست بوت مثلا شبیه مثلا بوت پسراست فکر کردم منظورش اینه که آقا مثلا فکر کرده 2 تا دخترن با یه پسر اومدن بیرون مثلا این همچین. آره بعد من فکر کردم مثلا همچین چیزی
نمیذار مثلا همچین چیزی میخواد بگه که آقا یعنی مثلا من پسرم با 2 تا دختر اومدم بیرون بعد من اینجوری من دخترم با 2 تا دختر اومدی بیرون. همین جالبیش چیه که ما تو پارک یه پارک خیلی عادی ما چادر زدیم. میخوای بخوابی؟ این اصلا عادی نیست تو پارک چادر بزنی. بچه ما عادی نیستیم. آره ما واقعا روانیم. ما عادی نیستیم. ناگو وقتی یه نفر به کلاغ سلام میکنه. ببین من میتونم صدای بچه در بیارم. خیلی بهتر از اون خانم کلاس 5میه. با اینکه دوبلور معروفی هم هست. بوم بوم بوم. بگو. چی بگم بچه؟ نه واقعا دارم میگم یه چیزی میتونم بگم. تو صدا بچه در بیار. من چی بگم؟ بیسا فیثاغورس. رابطه فیثاغورس. خیلی بد رابطه فیثاغورس. رابطه فیثاغورس. قصه آهنگ بذارم میتونی برقصی؟ چی؟ آهنگ بذارم میرم. میخوام برات یه رپ بخونم؟ رپ؟ آره. قیافم به چند سال میخوره؟ بذار اینک تو خودم بردارم. قیافم به چند سال میخوره؟ منم میدونم نمیدونم جادوگری مثلا 50 سال 50 شما بگو 40 50 ها 60 وای کردیم درست گفتم؟ اول مهمونی میپامه دافی خوشگلی میدونی میخوامه این مهمونی شده مثل پانتومی اینقدر داغی نمیدونی پک چندمی عیب نمیکنه کار از محکم کاری بریم اتاق نشون بده دوستم داری ما سه تاییم شما چند تایید ما هر جاییم شما چرا تنهایی مرسی من شروع کرد حرف زدن حرف زنش میگفت از زنش نیم ساعت تو من چند سالمه تمام گوش تمام وایسای ضبط شده احتمالاً نصفش واسهتون بذارم نیم ساعت زر زد نیم ساعت زر زد بعد آخرش هم یه رپ خوندش که رید تو آهنگ گوگوش بنده خدا مگه مال گوگوش بود آره بی تو من بهارم نه با تو من بهارم بعد اینجا بی تو من خیارم آره بی تو من خیارم بی تو من خیار یه خیار پوستکنده تو لیوان توی بشقابم مشت دارم وسایل جمع میکنم که بهش بفهمونم آخه شروعتون رو قایم میکنید به من داداش به من پفک میدیم رپاش اصلا به من میگه سیم تلفن میگفت من یه بچه دارم خب 24 سالشه یه ساعت داشت درباره زد و آلفا و این چیزا بعد میگفتم آلفا من اشتباه کردم آلفا نیست بکنم ده 70 تا ده 60 خورده ای تا فلان از 401 نه 92 آره از 92 به بعد دیگه میتونه سرده آره خب بعد نگاه کن بعد داشت میگفت آره اون پسر بزرگم همسن بابای منه خب بعد بهش گفتم بابای من قده بعد چو بابای تو قدی خب معلومه بابای من 20 سالش بوده ازدواج کرده به تو 18 دفعه گوش ببخشید آگاهی اگه اینجا ببخشید نمیخوام حاجی خیلی ترسیدم من داشتم میلرزیدم بعد حاجی میدونی من دارم دیانا رو میزنم خفش برسید دیانا ندیدی منو ببین دیانا داشت چجوری رفتم میگه که مثلا اوکیه آره من چه بودم که من که تو شوک فرو رفته بودم شده دیانا خفش دیانا خفش این بره ببین دیانا خفش این بره من داشتم وسایلو جمع میکردم خب ببین اینجا بسته بود همه رو جمع کردم خودت میگه که داری مشروبا رو قایم میکنی من خیلی اینجوری بودم دیگه هیچ کنی از الو طایفه ما دختر ندارم محبت دست منم گفتم محبت ندارین دیگه بعد میگه اگه تونستین 8 تا 10 همین پارک ببین مطمئن باش پول میگیره پول میگیره تا پول میگیره اینجا تا آهنگ بخونه برقصه مگه میشه بدون پول باشه پولش از کجا در میاره این همه سفر مفر داره میره باشه درباره هرمزگان چی داشتی گفت من نفهمیدم داشت گفت که میرفتیم تور هرمز با بچه‌ها داشت میرفتیم من
طلاقم گرفته بود. یه جوری من هرمز رفتم یه جوری رفتار نیم ساعت کل زندگیشو واسه نیم ساعت فکر کنم تو 5-10 دقیقه نهایتا یه رو بابا 17 دقیقه زر می‌زد. آه جدی تو زندگی نامه شو داشت قشنگ تعریف بچه‌ها گوشن بچه‌ها من به زمان اینجوری کم تو فیلم بگم آره من داشتم این از اول اینجا بودم ایتالیا زیاده سایلش بود. آقای آقا واسه بذار ثبت کنم. ماما اینا رو برای بابام تعریف این واقعا لایقش این بود. واقعا لایقش بود که اینو چطوری یاد کنیم یعنی اونو چطوری ببریم صدا قطع میشه دارن آموزش کجا؟ بیارش بالا بیا این وسط بیا اینجا من یک فیلم از شما بگیرم باید بیا وسط یه دور کامری بشه از اون فیلم نه ببین بگی زاد یه بار دیگه واسه یه بار دیگه نت بده باید بده کنی ببینم فیلم رو حتی دارم نه بگی گوشی برد یا ایسان هستی اینو رو میکردم یه دوره تونستم زهار بچه حالا این مشکلی که بینون کنتون چرا شبیه همون آجا با اسکاله بود اسکاله برد تو بیانه بخون توی چیه بگیری هم که سمت ما بگیر چرا بیانه بگیر یا علی دیگه گذاشتمش داخلش هم بزن سرش کنیم ببینیم چطوری باید بکنیم چی میگی یعنی خواهد نگه هم میدونم تو بکن بیا یعنی بکن تو دیانه میشه اونو بذاری کنم بیای نه بیا بکن دیانه بیا خونه این کارگر سادم بایستی کمک کنم کردیم تونستیم میدونی یعنی خب بیا نمایشنامه خب it's time to do our نمایشنامه بچه همه سری میگه که بچه ها باید کلاس گم شن برن بیرون یا باید برید تو نمایشنامه بده جاویدان میگه صبح زود بیرون ما نمیم تو سختی نمایشنامه خب ببین من اینم خب یا من الان چیز نمی کنم حالا موهامو نمیبندم و این موهامو اینجوری ببندم و مو فلفل بعد ببین این وقتی پیر بشه میشه این ولی موش فلفل اصلا شباهت داریم واقعا نداریم شونمو له کردی حواست کجاست آی این شری بوده ببین ایسا من میشه یه نه کنار من رد شو اشوه یا اشوه وایسا ما اصلا نماشم نمی‌کنیم بیا این من نه از ببین من میام نامه ها دارم میرزم سلام مادر من جان نگاه کنی دیانه یه بار دیگه میریم تو باید بگی شونمو له کردی یاد دارو بده خب آقا خفه شین شونمو له کردی حواست کجاست ببخشید قرارمون پوجاست اگه من بیام بهتره معلومه که دختره شونمو له کردی حواست کجاست ببخشید قرارمون پوجاست اگه من بیام بهتره معلومه که دختره اتاق تو خیلی سرده همه خطرش کمتره
بعد میگه این صدا تو بعد بگی این صداها چیه ور پریده این صداها چیه ور پریده. سلام، من نیلوام، خواهر کوچک این خانواده کوچولو. من 12 سالمه و آبجیم 17 سالشه. ما توی خونه‌ای زندگی میکنیم که میترسه، ولی آبجیم میگه که خسته است، ولی به نظر میترسه از تاریکی، از سرما، از گرسنگی، از تنهایی میترسه، مثل ما. سلام، من رعنا 17 ساله هستم که مادرم مریضه و به خاطر اینکه بتونم خرج خواهر کوچیک‌ترم رو درارم میرم خرج خانواده‌ام رو درارم میرم سر کار تا بتونم زندگی کنم. میتونم برم سر کار تا بتونم مثل بچه‌های عادی زندگی کنم، حداقل یه ذره بچه‌های عادی. یه روز قبل از اتفاق خیلی بد بود که نیلو به هم گفت آجی وقتی یه روز قبل اتفاق خیلی بد بود که ستایی زیر پتو بودیم، صدای باد می اومد و خیلی هوا سرد بود که نیلو به هم گفت آجی وقتی بود اینو خوب بگم. آجی وقتی یارو داره نگاه کنه بعدم میشه این ولی نگاه کنم وقتی بزرگ شدم میخوام بعد یه خونه‌ای بگیرم که پنجره اتاقش رو به آفتاب باز بشه. بعد حالا که من یه لبخند خسته زدم و گفتم تو فقط درست بخواب کوچولو، آفتاب خودش میاد. خواهر کوچیک آبجی قومی که همیشه پیشم بمونی تا جایی که بتونم. آره. اوکی، خواهر کوچک نیلو یا من. بعد از اینکه مامان رفت، آبجیم دیگه نرفت مدرسه. از صبح تا شب میرفت سر کار. شبو که برمیگشت خونه از درد زانوهاش گریه میکرد و سعی میکرد صدا نداشته باشه تا من بیدار نشم. من تو فیلم ها دیده بودم وقتی یکی میمیره میرن سر قبرش، ولی سر قبر مامانم من و رعنا بودیم. فقط من و رعنا گریه کردیم، کسی دیگه گریه نکرد. وقتی مامان رفته خونه تاریک‌تر شده، سردتر شده. الان کلا مدرسه رو ول کردم به خاطر نیلو. میجنگم، تلاش میکنم. وقتی صبح بلند شدم دیدم مامان دیگه نیست. فهمیدم الان دیگه 17 سالم نیست، دیگه همسن مامانم شدم. من الان باید مادر باشم، پدر باشم، خواهر باشم برای نیلو. من دیگه همه کس نیلو. خجالت. اینجا باش. ویروس گرفته. اینا ترجمه کرده. بنده خود اونی که رفت دیدی پیشی سرفه کرد. نمایشگر بهتون میگم چی شد. گابستش گوشی شد. بچه‌ها مامان من فکر کنه من باغ فریدم. مامان منم من بهش پیام دادم ولی به احتمال دنبالت بخورید. نه بهش پیام دادم به احتمال 90% همین الان خوابه. خب مامان اگه این ویدیو رو که نمیبینی، ولی اگر خواستی ببینی هم دیگه نبین، چون من میمیرم اگر ببین. اگر گوشیم زنگ بخوره معلومه فهمیده. لیموناد. ببینی این لیمونادا پره میشه، پر نیست. کاراشون داشت دزدی. خب بچه‌ها من اول از همه میخونم که ببینید من زهار کسی یه شانس آوردی نیافتاد تو هیچیش نشد.
شروع.